مطاب نصف وهي مطاب نصف. I don't know. I don't have remote. Change it. I don't have remote. I don't know what to do. It's right here. I don't have the remote. I just told you. هر چی قابل خوردنه بخوره نخورد الان این چیز دیگه بخوره مثلا جور که چیزی که سوا لنچ just شما بزنید سفید وقتی که میشه باید تو عمل برای تو کنیم و عمل با قرآن کریم حفظ و گردان حدیث و رمضان که از خودش یک ماهی است که فرصت مساعد میسازد تا که همی قاریا همی دوره را حفظ کنند. اسم خدای برای محمد مجدی. چقدر وقت میشه که شما قرآن در اینجا میخوانید؟ 3 سال به مدت 3 سال باشه قرآن شریف باشه رو میخوانید. مادرتان چقدر وقت میشه که اینجا مدرس است؟ 3 سال. 3 سال. شما قرآن مکمل حفظ دارید؟ بله. اسلام کلام دارید که در رمضان بخیر ختم کنید؟ بله قرآن ختم کنید. تشکر موفق باشید. بسم الله الرحمن الرحیم. مصاحبه ترتیب داریم با جناب محترم فارس محمد مهدی مدیر مدرسه دارالحفظ و تشویق. جناب محترم فارس شما اول قرآن خیلی خد مردم حساب نمیکنه که بنده قرآن حفظ داری میگه بریم کلیش میگه در ختم میگه یک روزان نمیگه ازش که چقدر ماهای قرآن میگه ماناش هم میکنه ایسی که اگر یک رو درس داده رفتن تا آخر شما کشیده چقدر وقت میشه که شما در این مدرسه نفس کردید؟ در این مدرسه مؤسس مدرسه خودم هستم تقریبا 1.5 سال قبل مدرسه را تأسیس کردیم الحمدلله از 8 نفر شاگردان ما تدریس شروع کردیم و حالا با یاری و کمک الله تبارک و تعالی تعداد شاگردان ما با 167 نفر میرسیم و 4 نفر استادان در اینجا مشغول داریم. معاش استادان از طرف کی پرداخته میشه؟ معاش خودم شخصا معاش ندارم، تنها معاش امامت میگیرم و در این علاوه اضافه‌انه کارم را پیش میبرم و تنها 2 نفر استادایی که هستن و 3 نفری که باقی اونا را معاششان از طریق احتیاجات اینجا از شاگردان میگیریم و در آن خبر میشن و کمک‌های شخصی میکنن از طریق خبر دارم. با چند نفر شاگرد مسئول ما الحمدلله بخش زمان ترتیب کردیم و اگرچه ما جای نداریم برای تدریس این شاگردان ولی خانه خود ما برای این مدرسه در خدمت شاگردان قرار دادیم و انشاءالله برای فعلا دیگر استادی از طبقه مناسب داریم و خودیم بعد مدرسه و اشراف این مدرسه را می‌کنیم و تعداد شاگردان مختلف خوب شد. ما در نتیجه چی مستنی برای مردم کامل و مردم بیان ما به تمام دوستداران قرآن و کسانی که فرهنگ قرآن می‌خواهند که در این کشور فرهنگ قرآن به جای تربیت‌های جای بدین شد بیان نمود این مدارس دینی را که اینها خلاهای مستحکم دین است، خلاهای مستحکم اسلام است، این مدارس را
ایرپورت چی شد؟ ایرپورت محافل داشته میشه و یک تفکیک خیلی یا باید مثبت معنی واقعا جالبی از این وقتی ما وقتی می‌دونیم که ما فهمیدیم بیشتر داریم فهمیدیم بدون اعتبار نمیدونم برای توصیه در مزم از بین بیگت در مزم آنش مزم دارم من از وای ریس مون جان بزنم که مزم دارم نه چیز وای بریم مزم بودم تلمین ما های مهندسای افغانستان خصوصا مکتوب کلیما و در هر و ها حافظ قرآن داریم این به این الان من چیز ندارم مطابق از باز زیادر سینه در گوشت میره هم در اون میره که مطابق سرزیست که نام از این برام خوشی که مطابق این دو هفته دارم ستاره پرنور موسیقی‌دان در درخششی دگرگون لیلا فروهر به همراهی گروه رومی اکسیر عشق در حیطه دلدادگی روی گزینه رجیستریشن کلیک نموده و فرم ثبت نام را معرفی کنید. فرم را به دقت مطالعه نموده و معلومات درخواست شده را در آن درج نمایید. بعد از تکمیل محرمانه فرم روی دکمه سبمیت کلیک نمایید. پیام تشکری در روی صفحه ظاهر می‌گردد که نشان می‌دهد شما در پروسه ثبت نام کردید. بعد از اینکه ثبت نام تکمیل گردید، نماینده ما با شما به تماس خواهد شد. تنها آثار هنری که بین 25 دسامبر 2011 الی 20 نوامبر 2012 بر بازار عرضه گردیده است می‌تواند در این پروسه شامل گردد. و دنیا بنکوت هال و رستوران خوش آمدید. از پذیرایی‌های گرم و محبت‌آمیزان لذت ببرید. What? I can hear you. Go. با ارائه مناسب دقت‌های وقت با بهترین شرایط یاسین یوسفی شما را در تحلیل هر نوع غذاهای بانکی با هر کلیدی یاری می‌رساند. با خرید یا فروش از طریق یاسین یوسفی مصارف وکیل، مصارف تهیه مالیه، پول کوچ‌کشی و پول تفتیش را یاسین یوسفی رایگان کمک می‌نماید. یاسین یوسفی برنده بزرگترین جوایز در زمینه خرید و فروش. یاسین یوسفی با شماره تلفن 416 439 99 93 در خدمت شماست. ساوت بنفیت هال. از این پس ساوت بنفیت هال میزبان محفل‌های خوشی و کنسرت‌های شما خواهد بود. ساوت بنفیت هال در 2 سالن پذیرایی در زیر یک تخت با گنجایش 6 سقف
دنیا بی‌نظیر و اعتراض است. بامیان رستوران با داشتن سرآشپز معروف از خیبر رستوران کابل با استفاده غذاهای اصیل افغانی در خدمت شما عزیزان. بامیان رستوران هر نوع موافقتان را با مهمان‌نوازی خاص افغانی با داشتن گریل‌ها دارد و قرارداد با بزرگترین هتل‌ها می‌پذیرد. ما با هر پیراستی دلیل‌هایتان را در داخل و خارج از رستوران با قیمت شکست‌ناپذیر می‌پذیریم. برای محافل ختم قرآن عظیم الشان تخفیف قابل ملاحظه داده می‌شود. جهت معلومات مزید به تلفن 703 820 78 80 تماس بگیرید. یه شکر کنم هم با